همراه هستیم با محمد اولیای فرد، وکیل و حقوقدان از تورنتو. آقای اولیای فرد خیلی خوش آمدید. آقای اولیای فرد، بازداشت ها قبلا اگر معطوف بود بیشتر به فعالین مدنی و عرض به خدمتتون که روزنامه نگاران، الان تمام اقشار، خانواده دادخواه، بی‌محابا، دیگه جمهوری اسلامی داره بازداشت میکنه. برآوردتون چیست از این اتفاق؟ متاسفانه همینطوره. ببینین، این بازداشت هایی که به صورت انفرادی صورت میگیره در اقصی نقاط کشور، در هر گروهی صورت میگیره، فعالین سیاسی بازداشت میشن، فعالین مدنی بازداشت میشن، مردم عادی بازداشت میشن، که این بازداشت ها از در واقع دو سه ماه قبل هم انجام شده و تا به امروز برای در واقع ایجاد موازنه قدرت بین اقلیت اسلحه به دست در برابر اکثریت مردمی هستش که دیگه از حکومت ترسی ندارن. به این معنی که وقتی که جنبش زن زندگی آزادی شروع شد، خب حکومت شوکه شد، دست به کشتار وسیعی زد و بعد در طی این یک سال حکومت منتظر بود ببینید که جنبش سرد میشه یا نه، و وقتی که دیدن که نه، تنور جنبش زن زندگی آزادی همچنان گرم هست، برای اینکه نزدیک بودیم به ایام سالگرد قطع حکومت مهسا امینی، حکومت دو راه پیش رو نداشت. یا اینکه بیاد راه مقابله مستقیم رو با مردم انتخاب بکنه، یعنی بازداشت ها رو خیلی جو موج بازداشت را نندازه و بذاره تا روزی که اگر مردم به خیابان آمدن مقابله مستقیم بکنه و مردم ببنده به گوله. راه دومش این بود نه، مقابله مستقیم نکنه، مقابله غیر مستقیم بکنه و با بازداشت هایی که در این دو سه ماه اخیر انجام بده مثلا بتونه جلو اعتراضات رو بگیره. خب حکومت اومد راه دوم رو انتخاب کرد، یعنی مقابله غیر مستقیم. یعنی از دو سه ماه قبل از اینکه به سالگرد مهسا امینی برسیم، شروع کرد به بازداشت کردن افراد، فعالین سیاسی، خانواده قربانیان. الان مثلا مادر یلدا غفزلی بازداشت شده، پدر محمد مهدی کرمی بازداشت شده، از هنرمندان بازداشت کردن، همین دیروز بود که خانم هانیه توسلی بازداشت شدن و شروع کردن به بازداشت های انفرادی. چرا؟ که راه مقابله مستقیم با مردم ببندن و مقابله غیر مستقیم با مردم بکنن. حالا این مقابله غیر مستقیم چند فایده برای حکومت داشته. یکی این که خب بازداشت اگر بکنن تا اینکه بخواد مردم به گوله ببندن، براشون هزینه کمتری داره به لحاظ داخلی، به لحاظ بین المللی هم طبیعتاً براشون هزینه کمتری داشته. اما موضوع مهمش بیشتر ایجاد موازنه قدرت هست، یعنی حکومتی که اقلیت اصلی به دست هست در برابر مردمی که اکثریت مردمی که ناراضی هم و ترسی حکومت ندارن و تعدادشون بسیار زیاد هستش. بنابراین به هیچ عنوان حکومت نمیتونست عرض اندام بکنه و مقابله مستقیم بکنه و اجازه اعتراض به مردم بده. به همین دلیل هم شروع کرد به بازداشت های انفرادی تا جلوی اعتراضات رو بگیره و مقابله مستقیم با مردم نکنه. اما موضوعی که مطرح هست این هستش که این سیاست ایجاد موازنه قدرت بین اقلیت اسلحه به دست با اکثریت مردمی که ترسی از حکومت ندارن، کارکرد محدودی داره. یعنی در نهایت اون اقلیت اسلحه به دست شکننده هستن، به مرور زمان دچار فرسایش میشن و ناچارن به خاطر اینکه ببرن قضیه رو، ناچارن هر روز کنترل کنن مردم رو، هر ثانیه آماده باش باشن و هر ثانیه هم ببرن قضیه رو. اما این برد هر ثانیه فرسایششون رو زیاد میکنه، در حالی که مردم با یک حرکت و با یک برد میتونن کار رو تموم بکنن و این چیزی نیست جز سرنوشت تمام دیکتاتوری ها که مردم با یک حرکت نهایی میتونن اون حکومت دیکتاتوری رو در واقع سرنگون بکنن. اما آیا اولیای فرد، این به بازداشت گسترده که به نظرم برسه خیلی سراسیمه بر بعضی مناطق داره اتفاق میفته، اساسا و با توجه به واکنش هایی که در داخل زندان ها میبینیم از سوی فعالینی که زندانی هستن مثل خانم نرگس محمدی و به اصطلاح دیگران، چقدر میتونه یک زمینه مبارزه به شکل دیگری رو فراهم کنه توسط مخالفان؟ ببینید، در واقع اینها همه یعنی فعالیتی که فعالیت سیاسی میکنن در خارج از زندان،
زندانی ها ما دیدیم که گروهی از خانم ها اعتصاب قضا کردن، گروهی از آقایون اعتصاب قضا کردن. در واقع زندانیان شاید بگم پیش قراول در واقع سالگرد قتل حکومتی مهسا بودن و استارتشو زندانیان زدن، در حالی که خب زندانیان در واقع اسیر دست حکومت هستن، اما اونا با شجاعت آمدن اعتصابات از چند روز پیش شروع کردن و همین اقدام اونها باعث میشه که در واقع مردمی هم که خارج از زندان هست، مردمی آزاد هستن و زندان نیستن، وقتی اقدامات زندانیان رو میبینن خب براشون یه جنبه انرژی داره، یک جنبه حمایتی داره و مردم هم در واقع میان ساپورت میشن از در انرژی که از زندانیان میگیرن و مردم هم در این راه مصممتر میشن و حرکت مردم دوباره زندانیان رو ساپورت میکنه. یعنی اینا در واقع رابطه متقابل دارن که زندانیان و مردم همدیگر رو در این جنبش ساپورت میکنن و تمام این اقداماتی که چه زندانیان میکنن، چه فعالیت سیاسی میکنن، چه مردم کف خیابون میکنن، که چه جامعه مدنی میکنن، چه هنرمندان انجام میدن، همه اینا به یک جا ختم میشه و اونم این هستش که تنور جنبش زن زندگی آزادی سرد نمیشه و گرم باقی میمونه تا اون حرکت نهایی انجام بشه و اقلیت اصلی به دست به هر حال در واقع بشکنن و حکومت سرانجامش مشخص بشه و کارش تموم بشه.